درستی آدم میگه چی کار باشی که واسه خودش میاد دمت بگم. حالا اونجا میگم من دیگه از کس کلیپ نمیذارم. کافاش خوش دار جالب این بکش همه چی بودی؟ مره نه هذا بلش مني مو عالي اه كف داخل اشتري كف سندري ماشي نوري انا بمی آوره کود بگنی انا بمی آوره کود نه بوشی جاو جای همه چی تحت کنترله
تمام دمت شامي شما وقتش ندارم این چی می چی بازا گفتم اون راحت تو بزنیدی حالا این تمام ها؟ آره تمام دستمالت زنی؟ آره دستت درنه همین حساب شو ماشین واسه سفت اومد ها پارچه کنی که بگفتی نه از شلی در بیای توی از شلی در بگو ماشین شل نباید بیسید این چی؟ بعد 4-5 سال ماشین دیدی اولین بار اسپرو بکنم وان بوده اینی خواب بدین؟ سی جان خوره خاک میشن لیده منم که اصلا حساسیت دارم ماشین کسی تو خنده بودی؟ نه او فیل بدرونه بره آها خدایی لجم بود اونم البته الان دی شغل شریف این ما عرق میکنم ما اصلا عرق نمیکنم نه عرق چی تمام خیلی خدایی ماشین کثیف بود نو تو بابا باید جارو بزنی آها دی تمام هم دیدم دیگه خب آقا همین هزینه چوست چرا دادیم؟ حله مرسی